خون با خون پاک نمیشه. اگر اسلام انتقام میگرفت چی میشد؟ باید در مکه خون راه میافتاد. اما در فتح حنین پیامبر 100 تا شتر به ابو سفیان داد. 100 تا شتر، 100 تا شتر، 100 تا شتر، 100 تا شتر به ابو سفیان، به اون زمزمی در انصار شنید که انصار اهل مدینه زمزمی داشتن، گفتن که کفار قریش اهل مکه پیامبر رو بیرون کردن، مال و اموالشون رو مصادره کردن، ما آغوشمون باز کردیم بهشون پناه دادیم، اما تو تقسیم غنایم 100 تا شتر به ابو سفیان میده، به ما شتر و گاو و گوسفند نداد. نوبت تقسیم شتر که شد به ابو سفیان 100 تا شتر. پیامبر صلی الله علیه و سلم این مقوله رو شنید، انصار رو جمع کرد، جلسه خصوصی با انصار اهل مدینه، همه رو دستمال رو سرشونه. هر وقتم تمومه بگید. هرچند که مولانا بزرگواری کردن، گفت شیخ شما صحبت بکنید. حاضر شدن وقتشون رو به من دادن. ما یه سفری با هم از زاهدان به مکه داشتیم. اون سفر من هیچ موقع فراموش نمی‌کنم. کنار هم دیگه نشسته بودیم. وقتی خدا به انسان توفیق میده، در قافله حجاج بیت الله الحرام میرفتیم سفر عمره. از زاهدان دوستان ثبت نام کرده بودن، زنگ زدن شما هم شیخ میرن. پرواز که بلند شد نزدیک 30,000 پا رفت بالا، میکروفون آوردن، مولانا تو هواپیما، خاطرتون هست مولانا 30,000 پا بالا تو آسمان برای این بندگان خدا صحبت میکردن. همه احرام پوش بودن و بهبود بودن. ولی تو بعضی پروازها، حتی تو کشورهای اسلامی، پروازهای کشورهای اسلامی، وقتی هواپیما بالا میره سبد مشروب و سیگار میارن برای فروش. میبینید که بغل دستی داره مشروب میخوره. بعد که صحبتش تمام شد، حجاج رو تذکر داد، کنار من نشست، در گوشی با هم صحبت میکردیم. فکر نمی کنم مولانا فراموش کرد. گفت شیخ چقدر مردم محبتمونو دارن، این به خاطر خداست و تا زمانی که نیتمون عوض نشده این مردم حاضرن که دست به لباس ما بکشن، به صورتشون بکشن. ولی اگر نظرمون از خدا برگشت، منحرف شدیم، این نیت خالص برای خدا نشد، همین مردمی که وقتی صحبت میکنیم گریه میکنن، توف به صورتمون. خدایا نظرت خدا نکردد. شبکه الجزیره 2 سال پیش اگر اشتباه نکنم، من صدفتا نشسته بودم، یه خبری رد شد، نشسته بود، نوشته بود که شخصی در عربستان سعودی شخصی رو به قتل میرسانه، حکم قصاص صادر میشه. حکم قصاص صادر میشه برای پسر قاتل. پدر مقتول میره زندان که قاتل پسرشو ببره که گردنش بزنن. حکم صادر شده، پسر قاتل وقتی که میخوان گردنشو بزنن قصاص اجرا بشه، پدر قاتل میگه دست نگه بدارید. به اون پسره قاتل میگه پسرم سرتو بلند کن، تو چشم من نگاه کن. پدر مقتول میگه من میخوام از قصاص صرف نظر بکنم، رضایت میدم، اما یه شرط دارم قبل از رضایت. انتخاب با خودته.
یا اعدام میشید یا شرط رو قبول میکنید. گفت شرطت چیه پدر؟ گفت من الان رضایت میدم به تو، فرصت میدم 1 سال یا 1 سال و نیم برمیگردی تو زندان شروع بکنی به حفظ قرآن. شرط من اینه. الان از قصاص منصرف میشم، 1 سال زمان از دادگاه میخوام، تو زندان شروع بکن به حفظ قرآن. آخرین آیه‌ای که حفظ کردید من چه اونجا عفو صادر میکنم. چی میگن اونایی که دنبال انتقامن؟ دنبال اختلافن، دنبال نابودی جامعه‌اند. خواننده های مشهور پاپ دنیا دارن توبه میکنن، یکی بعد از دیگری. من سال گذشته در دبی یوسف استیس رو دیدم، در یک مسجد ملاقاتش کردم. شما یوسف استیس رو میشناسید؟ یوسف استیس، یوسف اسلام کسی دیگه است، اون کات استیفنزه، اون خواننده پاپ مشهور بریتانی است. اما این یوسف استیس کشیش بوده، با یک کشیش دیگه تصمیم میگیرن یکی از تجار مؤمن خوب مصر در آمریکا رو مسیحی بکنن. اما وعده خداوند چیز دیگه بوده. چند مدت پیش شبکه الجزیره از شریعت و الحیات باش مصاحبه ای داشت. داستان اسلامت بگو. گفت رفتیم که یک تاجر مؤمن مصری در اروپا و آمریکا متنفذ مسیحی بکنیم، به دام اسلام افتادیم. در آمریکای شمالی، در اروپا و غرب غوغا داره میکنه این کشیش، یک دعوتگر به نام شده. برید تو سایت ها ببینید جوانا گروه توسط این دارن مسلمان میشن. کات استیفنز خواننده پاپ بریتانی مسلمان شد، درباره جهاد افغانستان شعر خونده. در قلب لندن مدرسه درست کرده که علوم دینی و علوم عصری با هزینه کامل خودش، بهترین اساتید از ازهر و از دانشگاه‌های جهان اسلام آورده، علوم عصری و علوم دینی هزینه کامل خودش پرداخت میکنه. از شیخ الزیانی، این خواننده مشهور جزایری یا مراکشی که چند سال پیش در قطر تصادف کرد، من در قطر بودم، شیخ کرزاوی خطبه روز جمعه درباره این آقای زیانی که یک دعور عجب صدای زیبایی داشته برای خوانندگی، ولی خدا در جوانی توبه نصیبش میکنه، همون صدا در خدمت دین خدا و دعوت به سوی اسلام. از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب، کتابی نوشته شده از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. داستان بیش از 100 نفر در اون مطرحه، از خواننده های مشهور پاپ دنیا که چطوری توبه کردن، کشیش‌ها، ورزشکارا، فوتبالیستا، فلسفه دانا. برید بخونید از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. امت محمد امت خیر، شر رو از خودتون دور بکنید تا برکت نازل بشه.